سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. پروستات بزرگ خوشخیم وضعیت ناخوشایندی است که زندگی یک مرد رو تحت تاثیر قرار میده، اما اقدامات فراوانی را میتوان انجام داد. اما اول ببینیم پروستات چیست و چه فوایدی برای بدن داره. پروستات غده‌ای به شکل پیراشکی و به اندازه یک گردوست که زیر مثانه قرار داره و مجرای ادرار رو احاطه میکنه. پروستات یک مایع رقیق، شیری رنگ و قلیایی ترشح میکنه که حرکت اسپرم رو افزایش میده. مجرای ادرار رو روون میکنه و به جلوگیری از عفونت کمک شایانی میکنه. همینطور ترشحات پروستات برای لقاء موفق تخمک و همچنین تجربه جنسی مردانه بسیار مهم است. بزرگ شدن پروستات به هیپوپلازی خوشخیم پروستات نیز شناخته میشه. وضعیتیه که بیش از 50% از مردان رو در طول زندگی تحت تاثیر قرار میده. حجم پروستات با افزایش سن از 5 تا 10% در سن 30 سالگی و 50% در سن 50 سالگی و بیش از 90% در مردان بالای 85 سال افزایش مییابه. همچنین بزرگی حجم پروستات میتونه منجر به عواقب جدی بشه، زیرا باعث بند آمدن ادرار میشه که خطر عفونت دستگاه ادراری، سنگ مثانه و گاهی اوقات نارسایی کلیه رو موجب می شود. منشأ و علل پروستات رو به عوامل زیر نسبت دادند. علل ژنتیکی که نقش کوچکی در ایجاد و رشد بزرگی پروستات حتی در مردان جوانتر داره که عامل ژنتیکی داره و زمینه بزرگی پروستات رو ایجاد میکنه. اما در نهایت بزرگی پروستات وضعیتیه که ناشی از تأثیر بد رژیم غذایی، سبک زندگی و عوامل محیطی بر متابولیسم مردان و تأثیر هورمون جنسی آندروژن اتفاق میفته. از طرفی سطح تستوسترون به ویژه تستوسترون آزاد با افزایش سن پس از 50 سالگی کاهش مییابه. در مقابل هورمون‌هایی مانند پرولاکتین، استرادیول، لیگاند متصل به هورمون جنسی و هورمون محرک فولکول همگی افزایش پیدا می‌کنند. اثر نهایی این تغییرات اینه که پروستات غلظت دی هیدروتستوسترون رو افزایش میده. این افزایش عمدتاً به دلیل کاهش سرعت هضم و همراه با افزایش فعالیت آنزیمی است که تستوسترون رو به دی هیدروتستوسترون تبدیل میکنه و اینجاست که استروژن ها به دلیل مهار دفع مناسب تستوسترون و دی هیدروتستوسترون وارد عمل میشوند. پروستات بزرگ شده خوشخیم معمولا نرمتر از حد طبیعی است و ممکنه 2 تا بزرگتر از حد نرمال باشه. در پروستات بزرگ شده پروستات حساس نیست و از این راه میتوان پروستات عفونی رو تشخیص داد. اما در سرطان پروستات غده پروستات سفت و سخت می باشد. تشخیص قطعی پروستات بزرگ شده رو میتوان با کمک اندازه‌گیری سونوگرافی هم انجام داد. با این حال از آنجایی که علائم پروستات بزرگ شده و سرطان پروستات میتوانند مشابه باشند، از یک آزمایش خون ساده برای تشخیص پروستات بزرگ شده از سرطان پروستات هم استفاده می شود. برای این منظور میزان خون سطح آنتیژن اختصاصی پروستات رو اندازه می گیرند. در واقع آنتیژن پروتئینی است که در پروستات تولید میشه. آزمایش سطح آنتیژن به عنوان یک نشانگر بسیار مهم و حساس برای تشخیص سرطان پروستات در نظر گرفته میشه. مقدار طبیعی برای سطح آنتیژن کمتر از 4 نانوگرم در میلی لیتر است و سطح بالای 10 نانوگرم در میلی لیتر به شدت نشان دهنده سرطان پروستات است. البته این نگرانی وجود داره که استفاده از سطح آنتیژن به عنوان یک آزمایش قلب‌آلودگی سرطان پروستات به اندازه کافی قابل اعتماد نباشه. بسیاری از انواع سرطان پروستات بسیار کند رشد می‌کنند، به طوری که درمان اغلب جدی‌تر از بیماری است. اگرچه افزایش سطح آنتیژن اختصاصی پروستات در حدود 90% موارد نشان دهنده سرطان پروستات است، اما باید در نظر داشت که افزایش متوسط سطح آنتیژن میتونه ناشی از بزرگی پروستات باشد و در برخی موارد ممکنه سرطان پروستات وجود داشته باشد. علیرغم اینکه این تست کامل نیست، اما یک آزمایش ساده و نسبتاً غیر تهاجمیه که میتونه اطلاعات ارزشمندی رو به پزشک متخصص ارائه بده.
اگه شخصی بالای 50 سال می باشد و یا اگه در یکی از بستگان نزدیکش مانند پدر، برادر یا عمو به سرطان پروستات مبتلا شده است، باید معاینه سالانه پروستات و آزمایش سطح آنتیژن انجام شود. همینطور تمرکز بر کاهش عوامل خطر سرطان پروستات به همراه رژیم غذایی و عوامل سبک زندگی مرتبط با پیشگیری نیز در بسیاری از مردان مهم می باشد. بنابراین این کسانی که در معرض مبتلا شدن به بزرگی پروستات هستند، غلات کامل، سبزیجات و چربی‌های تک غیر اشباع بیشتر توصیه می شود. مصرف منظم غذاهای سوی و سبزیجات مخصوصا خانواده کلم و همینطور افزودن یک قاشق غذاخوری بذر کتان آسیاب شده به رژیم غذایی کمک شایانی میکنه. همینطور جوانه یونجه یکی از غنی‌ترین موادی است که دارای طیف کاملی از ویتامین ها از جمله ویتامین A، C، D و B کامپلکس و همچنین مواد معدنی مانند آهن، کلسیم، منیزیم، روی، سیلیکون و مولبدن می باشد. یونجه نوعی گیاه دارویی است و از برگ‌ها، جوانه‌ها و دانه‌های این گیاه دارویی برای تولید دارو هم استفاده میشه. یونجه برای درمان مشکلات کلیه مثانه و پروستات و همچنین برای بهبود جریان ادرار استفاده می شود. همچنین یونجه برای درمان کلسترول بالا، آسم، دیابت و سوء هاضمه هم استفاده می شود. جوانه یونجه یکی از منابع اصلی آنتی اکسیدان ها در میان همه سبزیجاته. به طور کلی ممکنه 3 تا 7 روز پس از شروع مصرف عصاره دانه یونجه اثرات مفیدی رو مشاهده کنید. کارشناسان توصیه می کنند که جوانه یونجه رو حداقل به مدت 3 هفته مصرف کنید تا به بدن شما اجازه دهد تا خود را تنظیم کند و مزایای مورد نظر را برای شما فراهم کند. جوانه یونجه را میتوان به راحتی در خانه هم رشد داد. فقط کافی است چند قاشق غذاخوری از دانه‌های یونجه را بشویید و در یک کاسه، شیشه یا سینی با پوشش آزاد قرار دهید. با پاشیدن روزانه آب دانه‌ها را مرطوب نگه دارید و در عرض 1 هفته سبزی ارزان قیمت خود را خواهید داشت که با خیال راحت در خانه خود پرورش دادید. جوانه‌های یونجه را می توانید به طور کامل رشد داده و آماده مصرف کنید. همینطور جوانه یونجه را می توانید از فروشگاه‌ها و سوپرمارکت‌های مواد غذایی هم تهیه کنید. بیشترین مضرات یونجه نفخ شکم می باشد، اما با رعایت نکات احتیاطی می توان آن را به حداقل رساند. یک رژیم با دوز عمومی 5 تا 10 گرم از گیاه خشک شده یونجه رو 3 بار در روز می توانید مصرف کنید. دوستان از شما تشکر می کنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور عضو کانال ما بشید. همینطور خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای مورد دریافت تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.